رباب کجاست؟ با زینال رفتن بیرون بگردن. زینال اومده بود؟ بله زینال اومده بود اینجا. به ربابم گفت بیا بریم بیرون، اونم شاد و خندون باهاش رفت. خب من نمیفهمم این چه اشکالی داره؟ زن عقدی زیناله. اگه با یه اشاره اون رفته که چیز بدی نیست. تازه ما باید هممون از این جریان خیلی هم خوشحال باشیم. اوهو، حداقل باید اینو درک میکرد که پسر من به خاطر اون افتاده بیمارستان. بعد داره با زینال جونش خوش میگذرونه. من که اصلا نمیفهمم موضوع چیه. آخه شما همتون دارین ربابو مقصر میدونین. میگین مقصر این حال امیرم اونه. آخه چرا اینجوری فکر میکنین؟ سلام. علیک السلام. رباب دخترم، زینال باهات نیومد؟ امو منو رسوندم خونه و رفت. یه تعارف میکردی برای چای. تعارف میکردی بیا تو. من بهش گفتم ولی گفت دیگه دیرم شده. بعدم رفت. امیر، حواستو جمع کن، به خودت بیا، وگرنه هر چی دیدی از چش خودت دیدی. دیگه خیلی صبر کردم. به من هیچی نگو بابا. اگه حرفی داری بزنی، ساری داری از این بپرس. از این کسیه که زندگیمو نابود کرد. ازش بپرس. چی گفته بودی؟ به هم چی گفته بودی؟ که تو برو خوابگاه به درسات برس، شغل پیدا کن، من اینجا منتظرت میمونم. همینو گفته بودی دیگه. همین قولو بهم داده بود بابا. ازش بپرس. رباب دایی هر کاری کردم فقط صلاح خود امیر رو میخواستم. نه خیر، اینطوری هم نیست. نمیخواد اینقدر دلسوز بشی. اگه یه ذره دلت به حالش میسوخت به این روز نمینداختیش. حالشو ببین چه روزی افتاده بچه‌م. ببین حالشو. حالم خوبه. خیلی هم از راه هم دور شدم. دیگه عقب نمیکشم. شما براتون سوء تفاهم نشه. الکی دلتون رو خوش نکنین. من دست رو دست نمیذارم بشینم که رباب جون یک کاغذ رو امضا کنه برای یکی دیگه بشه و منم نگاه کنم. نه امیر، حرف دهنتو بفهم. رباب الان عقد کرده. تو هم باید این حقیقت رو قبول کنی. عقد کرده که چی؟ همونطوری که عقد کرده همونطوری هم طلاق میگیره. امیر، شما چی فکر کردی؟ که روم دست بلند کنی این نظرم عوض میشه؟ منو میزنی؟ خب بزن. ولی من ارادم این کوه میمونه بابا. پا پس نمیکشم. طلاق رباب جونو خودم از زینال میگیرم. امیر، دست بردار اسد. چی کار میکنی؟ بچه تازه از بیمارستان اومده. خب خودت حالیش کن. بیشتر از این اعصابم نمیکشه. یک گلوله حروبش میکنم پسری احمقو. چیه؟ بهم شلیک میکنی؟ تیر میزنی؟ خب تیر بزن دیگه. خودم میرم تفنگو میارم. امیر بس کن. کوئی چاند رکھ میری